تو این قسمت قراره راجع به دوره زبان چینی مندرین تو دانشگاه هاینان شهر هایکوی چین صحبت کنیم و یه نگاهی بندازیم به خود شهر هایکو، پایتخت استان هاینان چین، و یکم هم درباره فرهنگش صحبت کنیم. اگه ویدیوی قبلی رو دیده باشین میدونین که فقط یه هفته بعد از رسیدنم به هایکو این شهر با طوفان یاگی، بزرگترین طوفان 10 سال اخیر روبرو شد. واقعا تجربه سخت و عجیبی بود. درخت‌ها از جا کنده شده بودن، برق خیلی جاها قطع شده بود و این شهر زیبا کلی آسیب دید. اما چیزی که واقعا برام جالب و تاثیرگذار بود این بود که فقط چند روز بعد زندگی توی شهر کم کم به حالت عادی برگشت. با تلاش فوق‌العاده مردم محلی و ارتش اوضاع خیلی سریع کنترل شد. البته برای اینکه ظاهر شهر دوباره مرتب بشه، مثل جمع کردن درختای افتاده و زباله‌ها از خیابونا، چند هفته زمان برد. خب حالا بریم سراغ بحث اصلی، یعنی دوره زبان چینی تو دانشگاه هاینان. ثبت نامش خیلی پیچیده نبود. مدارک مورد نیاز رو فرستادم و بعد از اینکه آزمون تعیین سطح دادم تو خود دانشگاه، مشخص شد که سطح زبان چینیم در چه حده تا تو چه لول کلاسی بشینم. یکی از بهترین بخشای این تجربه این بود که کلاسمون واقعا بین المللی بود و از خیلی از کشورهای دنیا تو کلاسمون بودن. این باعث می شد که علاوه بر یادگیری زبان چینی با فرهنگ‌های دیگه هم آشنا بشیم. 3 درس اصلی داشتیم: زبان جامع چینی، کلاس شنیداری یا همون لیسنینگ و اسپیکینگ، گفتاری. هر درسمون با یه استاد متفاوتی تدریس میشد و هر کدوم هم سبک خاص خودشونو داشتن. چیزی که کلاس‌ها رو خیلی سرگرم کننده کرده بود، مخصوصاً اوایل، صداها و تون‌های عجیب چینی بود که برای ما خارجی‌ها خیلی خنده‌دار و متفاوت بودن. بعضی وقتا کل کلاس از خنده منفجر میشد چون هیچ کدوم نمیتونستیم تون درست رو تلفظ کنیم. یه نکته جالب درباره زبان چینی اینه که مثل زبان‌های دیگه الفبا نداره. هر کلمه یک کاراکتر مجزا داره و با ترکیب کاراکترها میتونن کلمات جدید بسازن. معلممون میگفت اگه حدود 5000 کاراکتر حفظ کنید میتونید تو اکثر موقعیت‌های روزمره زبان چینی کاراتون رو انجام بدید و مدیریت کنید. یه نکته جالب دیگه تو زبان چینی، چون همه تونا و صداهای بقیه زبان‌ها رو ندارن، معمولاً اسم خودتون رو نمیتونن درست تلفظ کنن. برای همین بهتون یه اسم چینی میدن. ولی یه توصیه مهم اینه که قبل از اینکه اونا براتون اسم بذارن، خودتون یه اسم چینی برای خودتون انتخاب کنید که میتونید بر اساس معنی اسمتون انتخاب کنید یا یه چیزی که از لحاظ تون شبیه اسمتون باشه انتخاب کنید. البته یکی از سخت‌ترین قسمت‌های یادگیری چینی برای خارجی‌ها همین تون‌ها هستن. مثلا فقط کلمه ما، بسته به این که چطور تلفظش کنید، میتونه معنی‌های خیلی متفاوتی از هم داشته باشه. مثلا میگید ما به معنی مادره، اگه بگید ما به معنی اسبه، و اگه بگید ما به معنی سواله، و اگه بگید ما به معنی سرزنشه. واقعا سخته، ولی بعد یه مدت تمرین باعث میشه عادت کنید و حتی ازش لذت ببرید، هرچند هنوز برای من سخته. و خب مثل هر دانشگاه دیگه ای ما هم امتحان میان ترم و پایان ترم داشتیم، پس فقط تفریح نبود ولی تجربه خیلی ارزشمند و متفاوتی بود. ما هفته‌ای 5 روز کلاس داشتیم و هر بار باید میرفتیم سر کلاسایی که تو طبقه 5 بود و بله، بدون آسانسور. هر بار باید با پله خودمون رو بالا میکشیدیم. حالا میفهمیدیم که چرا خیلی از مردم اینجا انقدر لاغر و خوش‌فرمن. یه جورایی ورزش روزانمون بود. دانشگاه هاینان هم واقعا خیلی بزرگ و مجهز بود. امکانات ورزشی فوق‌العاده‌ای هم داشت. از استخر شنای بزرگ بگیر تا سالن‌های ورزشی، زمین فوتبال، کلی فضای مخصوص ورزش‌های دیگه. انگار یه شهر کوچیک تو خودش بود.
تو محوطه دانشگاهمون رشته رقص هم داشتیم و گاهی وقتا میرفتیم و تمریناشون رو نگاه میکردیم. و چیز دیگه که برام جالب بود این بود که مردم چین مخصوصا تو استان هاینان خیلی با خارجی‌ها برخورد خوبی داشتن، چون نسبت به بقیه استان‌ها تعداد خارجی‌ها تو این استان کمتره. برای همین وقتی ما رو میدیدن خیلی وقتا دوست داشتن با همون عکس بگیرن، صحبت کنن، از همون سوال بپرسن و حس جالبی داشت. و خیلی وقتا به من میگفتن ما بینی بزرگ تو رو خیلی دوست داریم. بله واقعا، حتی بهم گفتن که خیلی از سلبریتی‌های چینی جراحی بینی انجام میدن تا بینیشون بزرگتر یا خوش‌فرم‌تر بشه، یا به قول خودشون بریج داشته باشه، قوز بذارن رو دماغشون. برام جالب بود چون خیلی جاها مخصوصا ایران برعکسه و مردم دنبال بینی کوچیک‌ترن. یکی دیگه از چیزایی که تو هایکو خیلی زود متوجهش میشین بارونای ناگهانی و شدیدشه. یه لحظه هوا آفتابی و گرمه، لحظه بعدش انگار یکی شیر آب آسمون رو باز کرده. یهو بارون میگیره و قبل اینکه حتی بتونی یه جا پناه بگیری کاملا خیس میشی. ما یه موتورسیکلت خریدیم که رفت و آمدمون راحت تر باشه. با موتور که هستی و بارون میاد دیگه چتر جواب نمیده، پس رفتیم و یه چیز جالب خریدیم، بارونی مخصوص 2 نفره برای موتور. هم بامزه بود هم واقعا کار راه انداز. من قبلا تو سیاتل زندگی میکردم که خودش معروف به هوای بارونیش، اما راستش با تمام اون تجربه باید بگم که اینجا بارونا خیلی شدیدتر و بیشتر بودن. ولی یه نکته مثبتی که هایکو داشت با اینکه بارون زیاد بود هوا هیچ وقت خیلی سرد نمیشد. تقریبا بیشتر روزای سال هوا گرمه، حتی تو زمستونم دمای هوا خیلی کم پیش میاد که به زیر 15 درجه برسه. و اینکه هوا تو هایکو معمولا خیلی مرطوبه، یعنی حتی وقتی بارون نمیادم یه حس شرجی بودن تو هوا هست که اگه به هوای خشک عادت داشته باشی اولش برات سخته. یکی از تفریحات ما تو هایکو رفتن به مرکز خرید HCC و محوطه اطرافش بود که فقط چند دقیقه با دانشگاه فاصله داشت و کنار دریا بود. برای همینم منظره فوق‌العاده‌ای داشت و حال و هواش هم خیلی شیک و مدرن بود. بعد یه مدت که غذاهای چینی می‌خوردیم دیگه دلمون واسه غذاهای خارجی تنگ می‌شد. بعد دیگه هوس برگر آمریکایی مثلا می‌کردیم، می‌رفتیم اینجا و حسابی دلی از غذا در می‌آوردیم. محیطش خیلی تمیز و مدرن و با کلاس بود و پر از کافه‌ها و رستوران‌های مختلف، فروشگاه‌های برند و البته یه ساحل زیبا که آدمو آروم می‌کرد. چیزی که متوجه شدم اینه که مردم چین عاشق سرگرمی‌های لوکس و خاص شبونه هستن. اینجا اتاقای کاریوکه خصوصی و لوکسه که میشه به صورت ساعتی کرایه‌شون کرد. هر اتاق مجهز به سیستم صوتی‌های حرفه‌ای، نورپردازی خاص، مبلمان راحت، تلویزیون بزرگ و حتی دکمه‌ای واسه سفارش غذا و نوشیدنیه. تجربه ماساژ تو چین هم یه چیز کاملا خاص و متفاوته. مراکز ماساژ زیادی هستن که بعضیاشون واقعا لاکچری و سطح بالا هستن. اگه دنبال شبگردی باشی کلاب ها و بارهای لوکس زیادی تو این شهر وجود داره. البته به نسبت شهرهای بزرگی مثل شانگهای یا پکن تعدادشون کمتره، ولی همونایی هم که هستن واقعا سطح بالا و شیکن.
اگه سوالی راجع به ویزا و تحصیل تو چین داشتید خوشحال میشم که برام تو کامنت ها بنویسید و من بتونم راهنماییتون کنم.